دقیقاً. اگه 1 کیلو بگیرید. الان خوبی داشته باشید. سلام 8 تاتون خانم. 250 300. سوا کن جدا. تو دونه من درس. یا یک کیلو آقازی بده. داشتی کبابی؟ عجب جیانی داریم ما. چیزی می‌خوام. خانمی مشکلی چنده؟ محلی محلی سر سلام سلام بعد 5 تا میخوای؟ بسته برای 100 تومانی دیگه. عادی میشه بخوام برای 5 تومانی میگم. حالا کوشی که برادر خوبه. فروش تازه، فروش محلی بفهم.
خب